چقدر شما در مورد پلان وزارت خارجه و مذاکره با طالبان معلومات دارین؟ Well, not nearly enough. Certainly since the talks fell apart. به اندازه کافی نه. یقینا از زمانی که مذاکرات از هم پاشید ما بیشتر در مورد آنچه در این توافق صحبت شده بود آموختیم. من نگران هستم که حکومت افغانستان نقش فعالتری را با داشتن یک کرسی در این میز در جریان مذاکرات بازی نمی‌کند. مسلماً حکومت افغانستان یک شریک کلیدی ما بوده و باید جزء این روند باشد. من همچنان فکر می‌کنم که مهم است تا زنان نیز کرسی در این مذاکرات داشته باشند. در هر مذاکره‌ای که صورت می‌گیرد باید اطمینان حاصل گردد که زنان و دختران مسئول باشند. من می‌خواهم زمانی که مذاکرات دوباره آغاز گردید حکومت افغانستان نقش مستقیم در این مذاکرات داشته باشد. جان بولتن با رئیس جمهور ترامپ در قبال امضای موافقتنامه صلح تفاوت نظر داشت و می گفت که رهبران طالبان قابل اعتماد نیستند. آیا شما با ارزیابی و موافق هستین؟ Well, I certainly agree that I would not base this. یقینا موافقم که این توافق را بر اساس اعتماد کردن بر طالبان امضا نمی کنم. بسیار اعتماد کم بر طالبان دارم. بنان هر آنچه که توافق صورت گرفته باید سنجش های باشد که نشان دهد به تعهد خود ادامه داده اند. راه حل صلح آمیز، آتش بس، سرکوبی گروه های مثل القاعده، داعش به حمایت دهشت ادامه می دهند. بنان هر نوع کاهش سربازان باید مشروط به سنجش و ارزیابی موافقانه باشد. منابع میگویند که آقای بولتن معتقد بود که ایالات متحده می توانست سربازان امریکایی را در افغانستان به 8600 کاهش دهد و به مبارزه علیه دهشت افغانی بدون اینکه با طالبان توافق را امضا کند ادامه دهد. نظر شما در این مورد چیست؟ Well, as I understand the proposed agreement, there would be تا جایی که من میدانم با توافق پیشنهادی خروج 5300 سرباز امریکا، 8000 سرباز دیگر در افغانستان باقی میماند. اما حضور عساکر تنها نفوذی است که ما داریم. فکر نمی کنم که ما باید این نفوذ را بدون تعهد یک اقدام عملی از دست دهیم. فکر میکنم برای طالبان مهم است که نشان دهند که میخواهند و میتوانند آتش بس را تأمین کنند و میتوانند دیگر عناصر طالبان را اداره کنند تا نشود که ما تنها با یک گروه طالبان موافقه کنیم و گروه دیگر بر ما و متحدین ما حمله کنند. آیا فکر میکنین که توافق با طالبان بر همیشه از بین رفت؟ I have to hope that it isn't the end because at the end of the day there's going to have to be a peaceful. امیدوارم که پایان مذاکرات نباشد، زیرا در پایان روز باید یک فیصله صلح آمیز در این معضله وجود داشته باشد. باید مذاکرات بین حکومت افغانستان و طالبان صورت گیرد و ما نقش مهم زمینه سازی را بازی میکنیم. به خاطر علایق امنیت ملی ما مهم است که بگوییم ما عساکر خود را بر اساس دعا و امید خارج نمی سازیم که بگوییم القاعده دوباره پدیدار نمی گردد، داعش دوباره قوت نمی گیرد و طالبان به گپ خود ایستاده اند. طالبان به روز سه‌شنبه گفتند که حملات خود علیه امریکا در افغانستان افزایش می بخشد. نظر شما در مورد اظهارات طالبان چیست؟ Well, I think the Taliban is trying to. ما هم اقدامات جدی را اتخاذ کرده ایم. مایک پامپئو میگوید در 10 روز گذشته چند هزار طالب کشته شده است. فکر میکنم طالبان میکوشند تا موقف چانه‌زنی هایشان را با افزایش خشونت و زورگویی تقویت ببخشند. ما 18 سال این را دیده ایم. برای طالبان موفقیت آمیز نبود، اما باید به میز مذاکره برگردیم. اما مطمئن نیستم که افزایش خشونت از هر دو جانب بهترین طریقه برگشت به مذاکرات صلح باشد. چی فکر میکنین قدم بعدی رئیس جمهور ترامپ در مورد طالبان چی خواهد بود؟ آیا سربازان امریکایی بیشتر به افغانستان فرستاده خواهد شد؟ I don't think that there'll be more troops deployed to Afghanistan and فکر نمی کنم که سرباز بیشتر به افغانستان فرستاده شود. در مورد این که رئیس جمهور ترامپ چه خواهد کرد نمیدانم. او سابقه تغییر جهت را دارد. غیر قابل پیش بینی است. آیا از تصمیم رئیس جمهور غنی برای برگزاری انتخابات حمایت میکنین؟ it took Secretary Kerry a year of difficult negotiations to. در انتخابات قبلی که سخت جنجال برانگیز شد، با تلاش‌های جان کری پس از 1 سال مذاکرات بسیار مشکل بین طرفین،
با یک فیصله انجامید. این مربوط به مردم افغانستان است که چه زمان انتخاباتشان را راه اندازی کنند. آنچه نزد من اولویت دارد این است که انتخابات به صورت صادقانه و منصفانه برگزار گردد تا نتیجه اطمینان بخش داشته باشد. One question regarding Pakistan. Are you satisfied? آیا شما از همکاری پاکستان در قسمت روند صلح با طالبان راضی هستین؟ I have not been satisfied with Pakistan's action in terms of cracking down on the Taliban presence. من از اقدامات پاکستان در مورد سرکوبی و حضور طالبان در آن کشور راضی نیستم. پاکستان برای رهبر طالبان پایگاه مسئول فراهم کرده. فکر می کنم که مهم است کشورهای منطقه را در این مسئله دخیل بسازیم. پاکستان، هند، ایران و روسیه، زیرا همه این کشورها توانمندی تخریبکاری در صلح را دارند. بنابراین مهم است که آنان در این روند دخیل ساخته شوند تا در ایجاد یک راه حل کمک کنند. فکر می کنم پاکستان کارهای زیادی را می تواند انجام دهد تا به طالبان از طریق اقداماتشان نشان دهد تا از پایگاه مسئول مستفید نگردند. اگر پاکستان مایل به انجام این کار می بود، شاید ما بسیار قبل از این به یک نتیجه خوب می رسیدیم. President Ghani this week said that any kind of رئیس جمهور غنی در این هفته گفت هر نوع مذاکره با طالبان بدون آتش بس غیر ممکن است. آیا فکر میکنین که اگر مذاکرات دوباره آغاز گردد آتش بس یکی از شرایط آن خواهد بود؟ I think that it's very important to obtain a ceasefire to demonstrate that the Taliban are serious about peace. فکر می کنم که بسیار مهم است تا یک آتش بس را حاصل کرد تا نشان داده شود که طالبان در مورد صلح جدی هستند و می توانند طالبان دیگر را در کل اداره کنند. فکر می کنم حکومت افغانستان در مذاکره شامل باشد که بدانند که روند مذاکره چگونه است. ادعای طالبان این است که نمی توانند از تأثیرگذاری خود صرف نظر کنند تا اهداف خودشان برآورده نگردد. در اینجاست که مسئله آتش بس قسمی و یا کلی مطرح می گردد. اما اگر آتش بس کلی به میان نیاید، هیچ تضمین برای خروج کامل عساکر موجود نیست. روابط آینده افغانستان و ایالات متحده را چگونه می بینین؟ You know, we have a now shared history. ما حالا تاریخ مشترک قربانی دادنها برای ایجاد صلح در افغانستان را داریم. برای ایجاد یک حکومتی که برای همه مردم خود احترام قائل گردد. فکر می کنم که این روابط پایدار می باشد و برای هر دو کشور مهم خواهد بود. نقش ایران در اوضاع افغانستان چطور ارزیابی میکنین؟ Well, Iran's role in the Afghan conflict has been to supply نقش ایران در جنگ‌های افغانستان فراهم آوری بعضی مواد منفجره بوده که باعث کشته شدن افراد بیگناه در جاده‌ها گردیده است. بنابراین آنان یک نقش سازنده و مثمر در افغانستان نداشتند. مسلماً به فایده ایران است تا عساکر امریکایی از کشورهای همسایه‌اش خارج گردد. Thank you so